یه مرد اهل فلوریدا فکر میکرد که یه مادر مناسب برای پسر 6 سالش پیدا کرده و البته یه همراه تمام عیار برای باقی زندگیش. اما چیز زیادی از این رابطه نگذشته بود که متوجه شد درست وسط یه قتل خونبار قرار گرفته. سال 2007 فلوریدا. دوین بارنتاین یه پدر مجرد 25 ساله بود که هیچ وقت کسی صورت اونو بدون لبخند به یاد نداره. اون قلب خیلی مهربونی داشت. یه پدر دلسوز برای پسر 6 سالش بوبا. اون یه مرد خوشبخت بود که به ظاهر چیزی توی زندگیش کم نداشت به جز وجود یه زن خوب که بتونه شادی و خوشبختیشو با اون قسمت کنه و همچنین زنی که بتونه برای پسر 6 سالش مادری کنه. تو سال 2007 بود که آرزوی دوین برآورده شد. اون یه روز وقتی به مهد کودک پسرش رفته بود تا اونو به خونه برگردونه، یکی از مربیای مهد نامه ای رو آورد و به دست اون داد. این نامه از طرف یه زن 31 ساله به اسم تاشا فیلدز، یکی دیگه از مربیای مهد بود. خانم فیلدز تو این نامه با یه زبون صمیمی عاشقونه علاقه خودشو به دوین ابراز کرده بود و از اون خواسته بود تا اگه اونم تمایل داره باهاش تماس بگیره. تاشا یه زن خوشگل و خوش سرزبون بود که خیلی با اطرافیان و بچه ها مهربون بود. دوین با تاشا تماس گرفت و تو همون تماس اول تاشا طوری رفتار کرد که انگار سالهاست که اونا همدیگر رو میشناسن و اینطور بود که دوین تاشا رو برای روز بعد به صرف نهار به خونهشون دعوت کرد. توی اولین ملاقات هم همونطور که از تماسشون انتظار میرفت اونا خیلی با هم صمیمی شدن. تاشا با ایفای نقش یه مادر مهربون تونست خودشو به بوبا پسر دوین نزدیک کنه. اون عاشق خونه‌داری، نظافت، پخت و پز و رسیدگی به بچه ها بود و تصمیم داشت تا بعد از ازدواج با دوین تو خونه بمونه و یه محیط گرم و سالم و برای دوین و بچه ها فراهم کنه. یه ماه بعد از اولین ملاقاتشون تاشا به خونه دوین اسباب کشی کرد. همه چیز به ظاهر خوب و عادی به نظر می اومد تا اینکه بعد از گذشت 5 ماه لیزا مادر دوین احساس کرد که توی رفتار تاشا تناقض وجود داره و اینو با پسرش هم در میون گذاشت. اما چون دلیل واضحی برای حرفاش نداشت، دوین از اون خواهش کرد تا با نگاه پذیراتری به تاشا نگاه کنه. خب مشکل کجا بود؟ تاشا خیلی وقتا حرفایی میزد که یه جورایی به رفتارش نمیخورد. مثلا اون گفته بود که کارشناسی حقوق کیفری داره. خب دروغ بود. یا اینکه گفته بود پدر بزرگش یه قاضی فدراله که اونم دروغ بود. اما اون انقدر سریع و ماهرانه دروغ میگفت که نمیشد حرف اونو باور نکرد. تاشا یه شخصیت خودشیفته داشت و افراد خودشیفته ماهرترین دروغگوها هستن. اونا معمولاً طوری دروغ میگن که خودشونم بعد از مدتی باور میکنن. به هر حال دوین بعد از مدتی نسبت به بعضی صحبتهای تاشا حساس شد. دوین از روی کامپیوتر وارد حساب کاربری تاشا شد تا به خودش ثابت کنه که داره اشتباه میکنه و کمی دل خودشو آروم کنه. اما به محض ورود به حساب کاربری تاشا متوجه شده که برای اون با 5 نام خانوادگی مختلف ایمیل اومده. 5 نام خانوادگی مختلف. یعنی چی؟ این یعنی اینکه تاشا تو سن 31 سالگی تا حالا 5 بار ازدواج کرده. 5 بار. بعد از اینکه دوین این موضوع رو فهمید، از تاشا بابت این موضوع توضیح خواست. فکر میکنید که چه اتفاقی افتاد؟ تاشا شروع به گریه کردن کرد و از دوین که یه جوون ساده و کم تجربه بود خواست تا درکش کنه و به اون گفت که از اونجا که میترسیده اون از دست بده در این مورد حرفی نزده. دوین چیزی نگفت و سعی کرد تا با موضوع کنار بیاد. این رابطه برای مدت دیگه همچنان ادامه پیدا کرد تا اینکه یه روز تلفن دوین زنگ خورد. پشت خط تاشا بود که با یه حالت مضطرب و عصبی از پشت تلفن فریاد میزد و از دوین کمک میخواست. اون از دوین خواست که هرچه سریعتر خودشو به خونه برسونه تا دوستش مردی به اسم کیت رو که اووردوز کرده بود به بیمارستان برسونه. کیت دوست پسر سابق تاشا بود و دوین به هیچ وجه تا حالا در مورد اون نشنیده بود.
چیزی که پیدا بود این بود که تاشا از طریق کیت داشت به دوین خیانت میکرد و دوین تنها نقش مرد خوب و تو زندگی تاشا داشت. بعد از اینکه دوین کیتو به بیمارستان رسوند، تو یه فرصت مناسب وقتی با هم تنها شدن تصمیم گرفت تا در مورد تاشا و شرایطی که پیش اومده بود از اون چند تا سوال بپرسه. بعد از اینکه کیت ماجرای ازدواجی تاشا رو گفت، اعتراف کرد که تاشا چیزی در مورد رابطه فعلیش نگفته بود و کیت فکر میکرد که اون مجرده و اما اون در ادامه به موضوع هولناکی اشاره کرد. اون به دوین توضیح داد که تاشا تو حال مستی اعتراف کرده که به کمک همسر پنجمش گرگ مورتون، همسر چهارمش مردی به اسم میچ کمپ رو به قتل رسونده. دنیا برای لحظه‌ای جلوی چشمای دوین تیره و تار شد. اون نمیتونست چیزایی رو که شنیده بود هضم کنه. خیانت، قتل، تاشا، همون زن مهربون و خوش اخلاقی که قرار بود برای همیشه برای بچهش مادری کنه. آخه اون چطور تونسته بود تو تمام این مدت انقدر خوب نقش بازی کنه؟ تاشا فیلدز یه زن خودشیفته بود که مثل تمام خودشیفته ها یاد گرفته بود برای به دست آوردن جایگاه و اون چیزی که دلش میخواد خیلی راحت دروغ بگه. تو رابطه بین دوین و تاشا اوضاع وقتی بدتر شد که بین اونا بحثی در گرفت و توی این جدل تاشا به دوین حمله ور شد و دست اونو کبود کرد. اینجا بود که رابطه بین اونا کاملا به هم خورد و تاشا مجبور شد خونه دوین رو ترک کنه. بعد از تموم شدن این رابطه، دوین که هنوز نمیتونست این شرایطی که پیش اومده بود و هضم کنه، به سراغ اکانت مای اسپیس تاشا رفت و تونست یه شماره از بستگان کمپ، همون شوهر چهارم تاشا که دوستش گفته بود به قتل رسیده، پیدا کنه. اون با پرسجو متوجه شد که اواخر سال 2004 بود که پدر مادر میچ کمپ ناپدید شدن اونو گزارش کردن و از اون زمان دیگه هیچ خبری از اون نبود. تو اون بره از زمان، از اونجا که میچ کمپ متهم به چند سرقت بود، کارآگاه‌ها احتمال دادن که اون ممکنه خودشو گم و گور کرده باشه. پس خیلی هم جدی و فوری پروندهشو دنبال نکردن. داخل پرانتز لازمه بدونین که میچ کمپ و تاشا سال قبلش یعنی 2003 از هم جدا شده بودن. اونا تا مدت‌ها بعد از جداییشون سر حضانت بچه با هم درگیر بودن و این درگیری تا زمان ناپدید شدن میچ کمپ همچنان ادامه داشت. همچنین چند ماه بعد از همین جدایی بود که تاشا با گرگ مورتون، همسر پنجمش، آشنا شد. و اما برگردیم به دوین. اون بعد از صحبت با خانواده میچ کمپ، وقتی مطمئن شد که اون به صورت ناگهانی ناپدید شده، یعنی اینکه احتمال داره که حرفایی که کیت در مورد قتل اون زده بود حقیقت داشته باشه، تصمیم گرفت تا چیزی رو که تاشا تو حالت مستی به کیت اعتراف کرده بود و با پلیس در میون بذاره. و پلیس هم خیلی سریع به این موضوع ورود کرد و این پرونده رو بعد از گذشت 3 سال به جریان انداخت. تاشا که بلافاصله بعد از جدا شدن از دوین با مردی از آلاباما آشنا شده بود، برای بازجویی به اداره پلیس آورده شد. توی بازجویی اولیه تاشا اعتراف کرد که میچ کمپ و گرگ مورتون همسر پنجمش به قتل رسونده و بعد همونجا توی مزرعه دفنش کرده. اون گفت تو سال 2004 وقتی من با گرگ به مزرعهشون رفته بودیم، میچ کمپ منو تعقیب کرده بود و اونجا بود که اونا با هم درگیر شدن و در آخر میچ به دست گرگ کشته شد. تاشا گفت گرگ بعد از دفن کردن میچ منو بچه‌مو تهدید کرد که اگه چیزی به پلیس بگیم اون ما رو میکشه. تاشا بعدش یک کروکی برای پلیس کشید و گفتش که اگه برن اونجا میتونن جسد میچ رو پیدا کنن. بعد از گذشت مدتی وقتی که پلیسا نتونستن جسد میچ کمپ رو پیدا کنن، به تاشا برگشتن. اما این بار تاشا حرفشو عوض کرد. اون گفت که به خاطر نمیاره که جسد کجاست. تاشا احتمالاً نقشه جدیدی تو سرش بود. اون احساس خطر کرده بود و خیلی خوب میدونست که بدون وجود جسد و وجود مدارک فیزیکی رسما هیچ اتهامی دامنگیرش نخواهد بود. تو این فاصله پلیس به سراغ گرگ مورتون هم رفته بود، اما اون از همه چیز اعلام بی اطلاعی کرده بود و تو این زمینه هم دست پلیس خالی بود. کارآگاه‌ها میدونستن که با فشار آوردن به تاشا احتمالاً میتونن یه سرنخی به دست بیارن.
برای همین بود که اونا دوباره به سراغ تاشا رفتن. اونا بالاخره تونستن محل دفن جسد میچ کمپ رو از زبون اون بیرون بکشن. 3 سال بعد از ناپدید شدن میچ، بالاخره جسد اون تو مزرعه گرگ موردون کشف شد. بعد از کشف جسد، پلیس بلافاصله تاشا و گرگ رو به اتهام قتل میچ کمپ دستگیر کرد. بعد از دستگیری، این بار تاشا داستان خودش رو اینطور تعریف کرد. اون گفت که مدتی بود با میچ کمپ همسر سابقش دوباره وارد رابطه شده بود و زمانی که گرگ موردون متوجه این موضوع شد، حسود شد و تصمیم گرفت تا اونو به قتل برسونه. اون همچنین اعتراف کرد که زمان قتل تو محل حاضر بوده و شاهد بوده که چطور گرگ میچ رو کشته. تو جلسه اول بازجویی در تمام طول این اعترافات، گرگ توی یه اتاق دیگه ساکت بود و حرفی نمیزد. اما در جلسه دوم بازجویی، وقتی گرگ متوجه شد که تاشا چنین اعترافاتی رو علیه اون مطرح کرده و قتل رو تماما به گردن اون انداخته، اونم شروع به حرف زدن کرد. اون به پلیسا گفت تاشا یه روز اومد خونه و گفت که میچ کمپ به اون و دختر کوچیکش تجاوز کرده. بعد از شنیدن این خبر من به شدت عصبانی شدم و از تاشا خواستم تا با یه ترفند یه جوری اونو به مزرعه بکشونه و زمانی که اون به مزرعه اومد با 5 گلوله به زندگیش خاتمه دادم. اون در جزئیات این قتل گفت وقتی میچ به مزرعه رسید و از ماشین پیاده شد، من با اسلحه به سمتش رفتم و قبل از اینکه اون حرفی بزنه با 4 گلوله به سینه‌اش شلیک کردم. همچنین اون گفت زمان شلیک تاشا کنار من ایستاده بود و حتی برای شلیک پنجم اون بود که منو تحریک کرد. اون یه تف رو بدن نیمه جون میچ انداخت و فریاد زد کار این عوضی رو تموم کن. نهایتاً طی چند جلسه دادگاهی که تو سال 2010 تشکیل شد، تاشا فیلدز به اتهام قتل درجه 1 به حبس ابد بدون آزادی مشروط محکوم شد. اما گرگ موردون که شاید تنها گناهی که در این میون داشت علاقش به تاشا و تعصب و غیرت لحظه‌ایش بود، اما به هر حال اون بود که ماشه رو چکونده بود و شلیک به دست اون انجام شده بود. بنابراین گرگ موردون هم به اتهام همدستی در ارتکاب قتل به تحمل 19 سال حبس محکوم شد. دوون برنتاین، مردی که با کنجکاویش باعث شده بود تا این پرونده دوباره به جریان بیفته، گفت من خیلی شانس آوردم، چون ممکن بود الان یا جای میچ کمپ زیر خاک دفن شده بودم یا مثل گرگ موردون پشت میله های زندان بودم.